روز در اطراف اسم عمر بن عبدالعزیز صحبت ما دایر می‌گردد. قبل از او که درباره تولد این جوانمرد، خدمت‌های جوانمرد و شما صحبت کنم، می‌خواهم همراه شما یک سیر تعریفی کنیم به زمان اندک قبل‌تر پیشتر از تولد این بزرگمرد، به زمان عمر فاروق امیر المؤمنین اعدل امرا رضی الله عنه. بار حضرت عمر شبانه در کوچه های مدینه میگشت. عادت داشت حضرت شبانه از نفس زیاد شب بیدار خوابی میکشید و در کوچه ها میگشتید. مبادا به کسی یکان ظلمی نرسد، مبادا شخص احتیاج و یک خدمتی نداشته باشد و کمک میکرد. اون زمان همه مسئله شرطی و پولیس و امثال اینا حالی طرفریزی نشده بود. جوانمردای مسلمان در جهاد بودند، در جنگ بودند، در اطراف و اکناف مملکت با مشرکان می جنگیدند، اسلام در عالم انتشار می نمودند. از این خاطر حضرت عمر برای حفظ پاسداری بیوه‌زنان و یتیمان شب خواب نمیکرد تا صبح در کوچه های مدینه سیرگشت میکرد، از احوال مردم با خبر شده. بار حضرت مانده شد، بالا یک خرسنگ نشست که اندک استراحت کنم. از داخل همه خانه صدای را شنید. یک زن به دخترش نصیحت داره که یا بنی امزق اللبن بالماء، گفت دختر جان در شیر آب انداز تا اینکه زیادتر شود، وقتی که فروختیم یک سوی زیادتر به دست داریم. در جواب دخترش گفت یا اما کیف امزق وقد نهى امیر المؤمنین عن الماء. مادر جان گفت چرا من آبش به اندازم؟ تو مگر امری امیر المؤمنین نشنیدی؟ امیر المؤمنین حضرت عمر است. اولین امیر المؤمنین، اول شخصی که با او یا امیر المؤمنین گفته مراجعت کردن در تاریخ حضرت عمر است. تو گفت نشنیدی که امیر المؤمنین امر کرده است، منع کرده است از آمیخته کردن شیر با آب؟ تو از سیاست امیر المؤمنین نمی‌ترسی؟ مادر گفت این الناس یمزقون فامزقی و ما یدری امیر المؤمنین بنا این مدقنا ولا یرانا. گفت این دختری ساده، همین مردم نمیبینی همش در شیر آب میاندازن، همه آمیخته میکنن شیره. گداز آبانه ترست. در این شب گفت امیر المؤمنین مست خوابه ای که جا میدونه که ما چکار کردیم، نمیشنوم ما را میبینم. در جواب دختره گفت این کان امیر المؤمنین لا یرانا فرب امیر المؤمنین یرانا یا اما. مادر جان گفت این فرض امیر المؤمنین ما را نمیبینه، مخلوق است، اما خدای امیر المؤمنین ما را میبینه. از خدای امیر المؤمنین خدا پنهان کرده میمانی. حالا در پیش خدا چی جواب میگوی؟ برای این خیانت، برای این خشکی میکنی. حضرت عمر گریان شد. خود که عادل بود، عدلش در سراسر عالم منتشر شده بود، گریان شد. آمد نماز بامداد خان، خانهش آمد، پسری داشت با نام آسین که هنوز زندار نبود. پسرش امر کرد که بزرگان کبرا تفحص کن، در فلان محله فلان خانه کی زندگی میکنه. پسر آمد و پلنجا یک زن است، بیوه‌زن، همراه یک دخترش میکنه، کسی دیگر نداره. گفت این فبیا بنی فزوج و ما اراها الا مبارکه و لعلها تلید ولدا یسود العرب. پسر جان گفت از من بده یک نصیحت، تیز تازون برا به خودشون در ازدواج که با دختر.
خب امروز در اطراف اسم عمر بن عبدالعزیز صحبت ما دایر میگردد. قبل از او که درباره تولد این جوانمرد، خدمت‌های جوانمرد و شما صحبت کنم، میخواهم همراه شما یک سیر تعریفی کنیم و زمانی اندک قبلتر پیشتر از تولد این بزرگمرد و زمان عمر فاروق امیر المؤمنین اعدل امرا رضی الله عنه، بار حضرت عمر شبانه در کوچه های مدینه میگشت. عادت داشت حضرت شبانه از نفس زیادی شب بیدار خوابی میکشید و در کوچه ها میگشتید. مبادا بر کسی یکان ظلمی نرسد، مبادا شخص احتیاج و یک خدمتی نداشته باشد و کمک میکرد. اون زمان همه مسئله شرطی و پولیس و امثال اینا حالی طرفریزی نشده بود. جوانمردای مسلمان در جهاد بودن، در جنگ بودن، در اطراف و اکناف مملکت با مشرکان می جنگیدن، اسلام در عالم انتشار می نمودن. از این خاطر حضرت عمر برای حفظ پاسداری بیوه‌زنان و یتیمان شب خواب نمیکرد تا صبح در کوچه های مدینه سیرگشت میکرد، از احوال مردم با خبر شده. بار حضرت مانده شد، بالا یک خرسنگ نشستی اندک استراحت کنم. از داخل همون خانه صدای را شنید. یک زن و دخترش نصیحت داره که یا بنی امزق اللبن بالماء، گفت دختر جان در شیر آب انداز تا اینکه زیادتر شود، وقتی که فروختیم یک سوی زیادتر به دست داریم. در جواب دخترش گفت یا اما کیف امزق وقد نهى امیر المؤمنین عن الماء. مادر جان گفت چرا من آبش باندازم؟ تو مگر امری امیر المؤمنین نشنیدی؟ امیر المؤمنین حضرت عمر است. اولین امیر المؤمنین، اول شخصی که با او یا امیر المؤمنین گفته مراجعت کردن در تاریخ حضرت عمر است. تو گفت نشنیدی که امیر المؤمنین امر کرده است، منع کرده است از آمیخته کردن شیر با آب؟ تو از سیاست امیر المؤمنین بترسی؟ مادر گفت این الناس یمزقون فامزقی و ما یدری امیر المؤمنین بنا این مدقنا ولا یرانا. گفت دختری ساده، همین مردم نمیبینی همش در شیر آب میاندازن، همه آمیخته میکنن شیره. بداز آب نترس. در این شب گفت امیر المؤمنین مست خوابه، ای که جا میدونه که ما چیکار کردیم، نمیشنوم ما را ما را میبینم. در جواب دختره گفت این کان امیر المؤمنین لا یرانا فرب امیر المؤمنین یرانا یا اما. مادر جان گفت این فرض امیر المؤمنین ما را نمیبینه، مخلوق است، اما خدای امیر المؤمنین ما را میبینه. از خدای امیر المؤمنین خدا پنهان کرده میمانی. حالا در پیش خدا چی جواب میگوی؟ برای این خیانت، برای این خشک میکنی. حضرت عمر گریان شد. خود که عادل بود، عدلش در سراسر عالم منتشر شده بود، گریان شد. آمد نمازی بامداد خان، خانهش آمد، پسری داشت با نام آسین که هنوز زندار نبود. پسرش هم کرد که بزرگان کبرا تفحص کن، در فلان محله فلان خانه چی زندگی میکنه. پسر آمد گفت پدرجان یک زن است بیوه‌زن، همراه یک دخترش دیگر کسی دیگر نداره. گفت اذهب یا بنی فتزوجها و ما اراها الا مبارکه و لعلها تلید ولدا یسود العرب. پسرجان گفت از من بدی یک نصیحت، تیز تازان برا به خودشون
در ازدواج که با دختر خواستگاریش زن نداری. در این دختر من خیر برکت زیاد مشاهده میکنم. انشاءالله دختر مبارک و امید دارم از پروردگار بزرگ که فرزند تولد کنه که تمام عربا را سیادت کنه، تمام اعراب قیادت و سیادت را عملی کنه. آسیم هم سخن پدرش در زمین اما اگر چنده که دختره کمغل بود این پای بچه ها عادتا دختری بای میکارانده رفت در نکاح کرد دختر آمد. ببینه تضاد ببینه که اسلام در جامعه چی آورد. مادر او دختر در زمان جاهلیت تولد شده بود، تربیه یافته در زمان جاهلیت شاید بعدا اسلام آورد، اما این دخترک زاده اسلام بود، در اسلام تولد شده است، در اسلام تربیه یافته است، خاصتا در مدینه منوره که مکان پاکان مکان عزیزان بود و هست. اگر تفاوتی بین زن با دخترش ببینید چی خلق است و به این تفاوتی را از کجاست تا به کجا. پس تربیت تعلیم ببینه که انسان شما تغییر میدهد برادرای عزیز. چند پیشتر در یک معرکه نشسته بودیم، همین نزدیکی ها روزهای نزدیک یک مشتفه در اومد 80 ساله شاید داشت، شاید 80 هم 30 سالش برام داشت. اومد نشست احوال پرسیش کرده، بعد گفتم بابا در کدام مسجد نماز میخونی؟ گفتم من مسجد نمیرم، نعوذ بالله من مسجد دوست نمیدارم. اما سخنی را که گفت است من مخلص میخوردم. پسرش حتی خجالت کشید، شرم داشت. گفت مقصد این همون مسجدی هست که در پیش بیرای استقامتی ماست که یک وگان است، در اونجا نماز میخونم. مسجد خشندارم و دوستندارم گفتنش غرضش همون وگان هست. اما این مصفید نه شرم توضیح بودسته. مسجد میرم چی میشنوم؟ چی بگم؟ اگر در مسجد یک بشنوم من در خانه 100 میخونم. ببینید نصیحتش میکنم که بابا فضیلت نماز مسجد به حدیث که فلان و فلان حدیث میخوام بیارم، میگم میدونم، میگم پاره چی میگو؟ همش میدونم. امامای مسجد ها نمیدونن که کدام سوره کی نازل شده است، چه خیلی نازل شده است. ما ایواد مقصد بهتر میدونم. میرم در مسجد چکار میکنم؟ سبحان الله خبر امام شوقی اینقدر قولیم باشی مردم ها تعلیم که در مسجد صلاحاشون کلام میبندن، باور کنه به یک بغض و به یک خدارت نسبت ملاها کم بزنه که انسان در تعجب میماند. های بابا گفتیم افسوس صد افسوس که همون علم نداریم. اگر علم میذاشتیم تایی سفسطه نمیگفتیم. اگر معرکه و جای سخت گفتن نبود همون یک موعظه کردیم و بعضی خحر غزه بکنیم فرو بردیم در باشد دیل میکرفیم. بیا گفتم تو جوانان را در مسجد ببین، محبت جوانان را به مسجد ببین. مسجد خانه خدا است، پاکترین و مقدسترین مکان در روی زمین است. وای وای به حال شخصی که میکنم مسجد را دوست ندارم. خاک لحد دوست نداری آخی. ببینید الحمدلله گفتم جوانای ما تربیه اسلامی دیدن، در تحت موعظه ها بزرگ شده برای همین پاکیزه و تازه شدیدن. جای باور جای شکرگزاری پروردگار است که الحمدلله اکثر مسجد جوانان تشکیل میکنه. حتی در حال غضب گفتم این ما و شماها گفتم در همون زمان کمونیستی کلان شدیم، خیال همون کمونیستی شدیم، در دل کمونیستی جوشیدیم قیام شدیم. اما این جوانان الحمدلله پاکیزه و تازه. ببینید سخن یک مرده که 80 ساله است. حکما فهمیده که امر و معروف و نهی از منکر چقدر برای مردم مهم است.
اکنون فهمیدید که دعوت اسلامی برای مردم چقدر مهم است. دلهای بیمار را شفا میبخشد، تازه میکند، دلهای زنگار بسته را تازه و تمیز میکند، سیقل میگیرد. همون مسافر از همه چیزا دور است و بعد تحرم کرده به راستی. حتی در یک مسئله شرعی دعوا را برداشت که کسی که دندان چیلا داره نمازش درست نیست. گفتیم بابا با چی داری نیست کنه را میگوید؟ میدونم، شنیدم، خوندم. معیم بکن مشخص است، کجا خوندی؟ گفتم فارسی را خونده میتونی البته خیلی قدر دعوا و کتاب بیاریم در دستت بتم که در اونجا کنکریت را سوال اومدگی است. مسئله حکم دندان چیلا جوابش گفته شدگی است در کتاب فتاوا. تو با فکرم گفتم فارسی خان هستی آخی شاید عربی را نداری فارسی خان هستی کتابت بیارم. نمیگه فارسی خونده نمیتونه. سبحان الله. تو بودی تفتازانی بدی یک 10 دقیقه پیش شو کردی باید فارسی را خونده نمیتونی. بعد مسئله قرباک ها و ماهی را براش دادیم. مسئله قرباک ها و ماهی را میدونه و یک روز را مشکلی در خودتون میشود. در یک چاه یک قرباک میزیست. بیچاره از همون زمان کف میزد بودنش در چاه تولد شده است. قرباکای بزرگ شد. از همون چاه بیرون یکان جا را ندیده بود، یکان چیزا نمیدانست. برای او را تمام عالم همون چاه شد. سال آبخیزی می شود، آب بلند می شود، آب دریا در همین چاه برابر می شود. یک ماهی بیچاره رحم کرده در درون چاه می رفته. بعد آب پس می شود که از چاه اومده نمیتونه میمونه در درون چاه و از روی ظلمت به همون قرباکا انس میگیره و رفیق می شوند. یک روز هر دو نشسته بودن. قرباکا که برادرت از وطن ها پیسه کن در کجاها زندگی میکنی؟ وطن شما چی رنگ است؟ چی شکل است؟ ماهی گفت برادر عزیز گفت من در وطن آبهای ناپیدا کنار زندگی میکنم. قرباکا چه یار زاده هم کرده قرباکا بزن شما میجوفونم. گفت همه قدر هست؟ گفت ای برادر در او وطن ما اگر نیست تا شب شینا کنیم و ساحلش نمیرسیم. همه خدر کلوغه قرباکا منتظر در روی چاه یک 2 متر فرو رفت. گفت همه قدر هست؟ گفت ای نادان آخی آبی چاهی تو در نزد آبی وطن من مثل یک قطره باران بفهمی این چی وطنه در یک جای کم جا گرفته تو دنیای روشن ندیده ولی قرباکای بیچاره از همون چاه بیرون جا ندید از داخل. گفت تو دروغ بگو در پیش من دیگه سفسطگویی نکرد راوی را ختم وطن تبدیل تعریف وطن نکرده پیش و این احمق چی بگو که بیچاره مبین اتفاق ازیدی باز همون آب بلند شد، آب خیزی شد، آب از همین چاه برابر اومد. ماهی قرباکا را گفت بیا یک بچه برای دنیای روشن ببینم. ازیدی دارم ببین چاه. ماهی پیش قرباکا از کفو از چاه اومدن در دریا آموخته شدن. قرباکا در دریا شناکنان به آمد دید که توشند دریا وسیع شده در دهشت افتاد. بعد خشت طرف ساحل کشید. ماهی را دیگه خدا داد است شکرم میپره و میجره بالا شنا میکنه پایان از قفای قرباکا آمد و برادر کجا میگریزی؟ ولی همه آب در وطن او میره و میریزد ولی نرسید از ما بریده وطن علیشان تو را دروگو برآوردی. اما قرباکای در ترس تعلقات دیده خشت ساحل کشید. گفتم برادر همه حکم ختم با ما حکم همه قرباکا را نمیدونم و یک چای تنگ و تاریک ما اومده که ما میکنی که تمام عالم هم میدونم میرم. الحمدلله شکرانه نعمت خدا که امروز مسجدهای آبادان داریم، امر به معروف و نهی از منکر داریم، جوانای صالح و زیبا داریم. بسیار دولتی بزرگ است. ببینید همین دعوت، تبلیغ، نصیحت
اما که دخترای صالحه و پسرای صالحه و کمال برسونند. مثل همون دخترایی که حضرت عمر دیدش. عاصم دختر را بزنی کرد و بعد چند خداوند یک فرزندک براش عطا کرد، یک دخترک که با نام لیلا در تاریخ نامش آمده است و کنیه داشت عاصم. کنیه‌اش عاصم است. بسیار دخترک صالحه. تصور کنه که ای فرزند حضرت عمر و دختر به این پاکی و تازگی که مادر خودش نصیحت میکند که مادر جان وقتی اگر امیرالمؤمنین نبیندم خدای امیرالمؤمنین ببیند. تصور کنه که چی فرزند پیدا میشود. بسیار دختر صالحه و پاکیزه بود. آوازه و دروازه صالحگیش، پاکیش، عبادت و تقواش و گوش عبدالعزیز رسید که جوان بود. پسر مروان بن حکم که از حکمای دور بود، از حاکمان دور خود بود مروان بن حکم. عبدالعزیز در حال خواستگاری کرده او را زن کرد و خداوند از این امکان براش پسر داد که به افتخار نام بابای بزرگش عمر نامگذاری شد. عمرش را کرد اما پسر هزار امید و آرزو. ببینه وقتی که شخص به امید و آرزو برای فرزند نام نیک میگذارد، انشاءالله خدای تعالی در عمر این فرزند برکت عطا میکنه. و همه عمر بزرگ میشد در عبادت خدا. یکی مادر صالحه که داشته باشد پسر و بتونه که فاسق شود. کودک اساسا تربیه مادر را میبیند، در دامن مادر بزرگ میشود. مادر از خوبی تعلیمش میداد، نماز خوانش کرده بود، قرآن خوانش کرده بود، از اسلام آگاهش کرده بود. یک روز مادر در آمد که پسرک خورد 4-5 ساله گریه دارد در گوی جوی نماز. گفت مایو که کیا بنیا پسر جان گفت که چه سبب گریه ای تشد؟ چرا گریه میکنی؟ جوان جان دست میکنه. گفت لا شیء یا الله انما ذکرت الموت. مادر جان گفت هیچی، جوان جان درد نمیکنم، من یاد مرگ غلطیدم که در پیش خدا چه جواب بگفته باشم. برای این نعمت زندگی، برای این نعمت اسلام چی میگفته باشم؟ پسر 4-5 ساله و یاد مرگ غلطیده است. مادرش هم گریه میشه، مادرش هم گریه است. سبحان الله، سبحان الله. کودکی که از خوری و یاد مرگ بزرگ شود تصور کنه که چی بد میشود. حضرت بعضی که بزرگتر شد گفت ما کذبت مذ شددت ایزاری و علمت ان الکذب انذار و احلى. گفتم چرا تو دروغ نمیگوی؟ چی شد که دروغ بس کرد؟ دروغ نمیگوی. مردمی زمان همه با دروغگویی مشغول هستند، تو دروغ نمیگوی. گفت از همون زمانی که ایزار را به دست خود بستن یاد گرفتم، از زمانی که همون ایزار خود را به دست قبیله بیتونستم دروغ نگفتم. دانستم میگه که این دروغ و صاحبش فقط زیان و ضرر میرسونه، هم در دنیا و هم در آخرت. تصور کنید در هنگام حج روز رو بروی حرم نشسته بودیم، یک پسر از این محله کشمیر هنگام بود در حج بود هنگام بودرش. پسر جوان است، شاید 18 ساله بود. دانشجوی کورس اول است. یک مسافر حضر شوخی داره که بچم که رفتید یک نامعقولی جوانی را بس کرد. تو حاجی شدی، مبادا تو همون خواهی پیشینه تو دارم. گفت بابا کدوم کارا این موقع دختربازی ها و دخترها در دادم. گفت در خانه خدا هستم، قسم به نام الله گفت تا به حال به یگان زنی بیگانه به چشم شهوت نگه کندنی نیستم. این جواب خشو به حالی مادر، خشو به حالی مادر. همه این کودک تربیت کردن شد.
گفتم که رفتی در حال پدر قبول زنم میکن گفت دابلوی زور میکشم خجالت میکنم خیلی پیش پدر بگو زنم میده خیلی گفتم یا روز تو یک معرکچه خوب که مرا دعوت که من خیلی بگم خدا نگه حد بدارم ای مسئولیستی شیطان شما بخواهی انا جوانم دارم که چکه میشه و پسرک وقتی که کلانتر شد خلیفه زمان عبدالملک ابن مروان که امک عمر ابن عبدالعزیز میشد پدر او را والی مصر تعیین کرد و برای ولایت به مصر فرستاد. تصور کنید دولت اسلامی به حد کلام بود که همین مصر که امروز یکی از مملکت‌های نهایت کلان یکی از کلان‌ترین دولت‌های اسلامی حساب می‌شود در اون زمان یک ولایت والی داشت. والی مصر عبدالعزیز پدر عمر شد. عبدالعزیز خودش از همون جوانیش طلب علم شوق رغبت زیاد داشت. با ناموس بود با عار بود. همین آدمی که ناموس و عار داشته باشد خداوند البته که او را هدایت شد. البته که در زندگیش با امید و آرزوهاش میرسد. تصور کنید که عبدالعزیز پسر مروان حاکم بچه از خودی در نوش و نعمت کلان شدگی مثل هم دیگر یار و رفقاش به طلب علم مشغول نبود به سواد کلان شده بود سواد کلری نداشت یک روز یک آدم از شکایت میآید اما ناموس داشت کار داشت نه شکایت میآید و از خطر خود شکایت میکنه از دامادش یعنی داماد جیگر ریخته مقصد هم میکنه بی‌عدالتی میکنه نسبتی بختران این سوالش کرد گفت و من خطرنک اون مردم را تعجب نگاهش کرد گفت خطرننی الخاطی الذي یختن الناس راسیدش گفت کی خدمت کرده است گفت حیران شد که خطنه من اینجا چی دخل دارم یا درباره داماد و میروی مردم دیگه ترخی که خطنه کرده است گفت همون استای خطنگر ختم کردم و یکی دیگر را ختم بکنم ای گفت اینما اسألک عن اسم خطنک من تر از نام خطنت پرسیدستم از نام داماد یعنی به حد بسواد بود که حتی همون حرکات همون اعراب جمعجم داشته نمیتونست اسم رگی باید مرفوع خونده میشه نصبش کرد و من خطنک فعل شد ترکی خطنک کرده است این مردم نصیحتش کرد گفت ایران کان یبغی ان تقول من خطنک خب بعد نمیگو که خطن اینجا کی است تو بگوی ترکی خطنک کرده است ببینه یک حرکت اگر دیگر که چقدر معمول دیگه میشه هر قدر خجالت کشید ایزا کشید بود با آر و بناموس بود 3 سال تعلیم علم نحوی عربی گرفته است و عاقبت الامر یکی از بلیغا یکی از بلغای زمان خود شد زبان عربی را به حد فصحی می‌دانست که حتی شاعرها به او حسد می‌بردند خبرش هم که با غیرت بود میخواست به مصر برابر پسر شد و پسر دو نفر همراه من به مصر میروید گفت پدر اگر اجازت باشد مرا به مدینه بفرست به مدینه رسول زیرا در اینجا بزرگواران هستند زیرا اونجا وطن مادرم است میخواهم که در نزد بزرگان تعلیم علم بگیرم در مصر چی بکنم مصر کجا و پدرم به مدینه آوردش در شهر مدینه الحمدلله علمای بزرگ اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار کم شده بودن اندک بودن اما بودن و علمای تابعین مثل طاووس سعید بن مسیب صالح بن کیسان و غیره و مقضاها بزرگای اسلام زندگی میکردن پدر آورد و در تحت سرپرستی صالح بن کیسان را گذاشت تا که تدریسش کنند تعلیمش کنند درسش میگفت صالح بن کیسان رحمه الله
روز پسر به نماز جماعت دیر کرد، خفا بود. پرسیدش که چرا تو نماز جماعت در وقتش نآمدی بخونی دیر کردی؟ گفت سر ما شانه میکرد اما دایم اگه مادرش که نبود دایه داشت که پسری باری است، از همه خاطر دیر شد. افراد گفت موی سر برای تر از نماز بالاتر بشه و از بس که مسئول بود، موظف بود، پدرش امر کرده بود و صالح ابن کیسان که هر چیزی کشید من بنویس مرا خبر کن اگر یعنی خج رفتاری میبینی. همه مکتوب نوشت و مصر فرستاد که یک نماز جماعت تصور کنه پسرک خود پسری 6-7 ساله نماز جماعت تأخیر کرد و خاطر همون شانه کردن سر. خبرش شخص میفرسته مخصوص از مصر آمد یکم گفت سر این تراش منبر بود برای تو بوی سر نیست، سرش کل بکنه تا اینکه از نماز گیر نکنه. مرد به همون مویه که صاحب شد از نماز باز میدورم و این پسر بزرگ میشه و همه تاریخ و همه شکل و همه بزرگی تعلیم میگرفت. در اطرافش بزرگوهی بودن، بسیار شخصی با تقوا بود، اما از بس که در خانواده میزیست که نسبت حضرت علی و فرزندان علی و اهل بیت او دشمنی و عداوت داشتن، بیچاره همه علم از صاحب خانه‌هاشو کسب میکرد، گمان میبود که همه علی خطا کرده است. نعوذ بالله باره از زبانش برآمده است و اون پسرک که خور به جوان بود گفت علی خطا کرد و غضب خدا گرفتار شد. استخوان به یکی از استاداش عبیدالله ابن عبدالله ابن اختبر رسید. بسیار ناراحت شد مسافر. وقتی که پسرک نزدش درسخوانی می‌آمد درسگیری که قبولش نکرد. چند انتظار کشید باری دوم سوم اومد دید که قبولش نمیکنه. بعد رفت در مسجد نبوی نشست منتظر استاد. وقتی که نماز فرض خلاص کردم آمد شیشتیا استاد گفت من چند شد میام قبول نمیکنی درس نمیکنی. بر غضب به طرف همون طفلک نگاه کرد. گفت متى بلغك ان الله سخط على اهل بدر بعد ان رضی عنهم. تو کلا گفت از کجا فهمیدی کی به خبر داد که خدای بزرگ بر اهل بدر خشم گرفته است، غضب کرده است؟ خدایی که رضایی خیش از اهل بدر در قرآن بزرگش بیان میکند، تو از کجا دانستی که بر اهل بدر که علی رضی الله عنه که از اون قهرمانای بدر است غضب کرده است؟ گفت توبه کردم یا استاد گوشاش کشید. گفت در باره علی معلومات ندارم، برای معلومات بعد استاد تعلیمش داد از حیات حضرت علی، از کارنامه‌هاش، از بزرگی‌هاش، از خدمت‌هاش و همه کلا تصور کنه که در چنین یک محیط بزرگ شد دیگر پروایی که با کار مردم نداشت. یک روز در حضور امیرالمؤمنین، در حضور ولید ابن عبدالملک پسر عمکش که پادشاه بود، سؤالش کردن که زاهی ترین مردم چی کس است؟ تو کی را زاهی ترین مردم میدونی؟ گفت ازهد الناس فی دنیا علی ابن ابی طالب. زاهی ترین شخص در روی دنیا علی است، حضرت علی. شخصی که دشمن این خاندان بود جوانمرد رو ببینه که ما ترسانه ایاش هست، گفت زاهی ترین شخص علی ابن ابی طالب است. اگر برای تو حجت در کار باشه اثبات بکنی. همه دیگه شاک شدن ما تحصیل این تربیه رو ببینید تا کجاست. واقعا این کار در زمانی بود که در کوچه و بازارها علی حضرت علی را در شام حفارت میکردن. غیر صحابه پیغمبر کسی جرأت نمیکرد که از حضرت علی و از نام پاکش پشتیبانی کنند.
همین خیلی از زمانی در حضرت عمر ابن عبدالعزیز نشست زندگی میکرد به این جرأت رو ببینید. زمان فتنه ها بود، زمان خطاها بود، زمان بود که مردم را بی‌سرانجام کرده بودند، زمان بود که مردم را به سوی دوستان خدا اولیاء الله میشوراندند. یا تماشا من یک قصه براتو کرده بودم که چین حضرت علی را در مدینه الرسول در شهر پیغمبر را شما محکومت میکرد. مردی همه خاموش ایستادند. یک مولوی به یادتون برسونم، زیرا که خشایت سخنی نغز به تکرار، همین سخن باید به تکرار و به تکرار گفته شود تا به ذهن مردم بشیند، تا مردم از یک منفعت برده توانند. قیس ابن ابی حازم روایت میکند، میگوید داخل مدینه شدم، دیدم مردم یک شخصی را احاطه کردند، او بالای اسب نشسته است و حضرت علی را به شام حقارت می‌دهد. مردم میگه در اطراف ایستادند، به جرأتانه به ناموسانه همه خاموش لب بسته و این بدگهر بدبخت حضرت علی را به بدترین سخنها در شام سقط گفته. ناخست حضرت سعد بن ابی وقاص نازل شد، صحابه پیغمبر. آمد پرسید ما ماذا، چی اجتماع گفت، چی گیر کرده من؟ شخصی گفت هذا رجل یشتم علی بن ابی طالب. این مرد گفت علی پسر ابو طالب را به شما حقارت کرده، جان سعد زد برون من. باید با مرحمت کنیم. جان سعد تصور کنه که حضرت علی را که از زمره مسلمانان اول است، از حد اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم است، یک شخص توهیم شود و به شام حقارت کرد. همه مردم ترسیدگی، همه آرام، همه خاموش. آمد از لجام اسبی اون مردی فاسق گرفت، گفت یا هادا علی ما تشتم علی ابن ابی طالب. ای بدگهر، گفت تو چرا علی پسر ابو طالب را دشنام میدی؟ تو را کی حکم داده است که حضرت علی را دشنام بدی؟ علم یکن اول من اسلم. حضرت علی از زمره شخصایی نبود که اول شده مسلمان شد، اول شده اسلام قبول کرد. علم یکن اول من سلم مع رسول الله صلی الله علیه و سلم.